سید. چطور هستی؟ نامت چی است؟ نام محمد الله. چی مشکل داشتی؟ مشکل از این نایه مورای کمر بود. ها. یا قسمت شانه را به ها و به سحر گرفته بود. بسیار شدید. ها. با فضل احسان خداوند و سعی و تلاش شما جناب دکتر صاحب دیگه ما از او تکلیف رهایی یافتیم. فضل خداوند صحتیاب است مالی. این جلسه چندم است؟ این جلسه سوم است. سوم است. راحت هستی؟ ان شاء الله راضی هستی؟ در دکایتی و آرام است؟ ان شاء الله. چطور است پدر جانت؟ فضل الله از برکت اول الله دوم از شما. شکر فضل بخیر باشین. زنده باشین. دعا گوشم ان شاء الله. بخیر باشین دیگه دعا کنین برای ما. تشکر بسیار زیاد ان شاء الله.